پس از شکست در جنگ سیستان، دو متحد ناکام و مجروح به نزد تومان نکودری برگشتند و از اینجا امیر حسین امیر تیمور رو که هنوز زخماش صحت نیافته بود تر گفت و برای حمله به مواضع مغولان و جمع کردن سپاه فقط با 90 سوار به بغلان رفت. ولی از لشکر جته که فرماندهی اون رو آجونی برادر کوچیک امیر بیتیجک نایب السلطنه توران بر عهده داشت شکست خورد و به شبرتو عقب نشست با فقط 12 نفر همراه، 8 پیاده و 4 سوار. اما از اون طرف امیر تیمور پس از اینکه دست و پای مجروش مختصر صحتی یافتند به قصد ملحق شدن به امیر حسین به سمت کهمرد روانه شد و پیغامی رو برای امیر حسین فرستاد تا همدیگر رو در ارصف ملاقات کنند. نکته‌ای که باید در اینجا بگم اینه که احتمالاً دلیل این که امیر تیمور تا پایان عمرش لنگ موند اینه که اون برای معالجه پاش زمان زیادی رو استراحت نکرد، چون زمان برای اون ارزش بیشتری از سلامتیش داشت و اون حتماً باید مغولان رو تا قبل از رسیدن تغلق تیمورخان از توران اخراج میکرد. تغلق تیمورخانی که برای رسیدگی به شورش امراش در مغولستان به سر میبرد. در راه رسیدن به ارصف دسته های سوار متفرق که عدد اونا گاه تا 100 و 200 هم میرسید به اون میپیوستند. این سواران که از ظلم مغولان جته به جون اومده بودند با شنیدن خبر بازگشت امیر حسین و امیر تیمور به وجد اومده و دسته دسته از سپاه مغول جدا شده فرار میکردن تا خودشون رو به رهبرانشون برسونن تا شاید بتونن از زیر یوغ ستم مغولان بیرون بیان. در ارصف دو دوست قدیمی پس از جدایی کوتاه همدیگر رو ملاقات کردند و همچنان پیوستن دسته‌های سوار ادامه داشت. اما در این محل با مخالفت منگلی بقا از طایفه سلدوز که هم اولوس اونا و جغتایی بود مواجه شدند. جغتایی که جانب مغولان رو گرفته بود. اما تلاش امرا برای منصرف کردن منگلی بوغا از مخالفت نتیجه نداد و اون از قلعه‌اش اولاجو به بلخ فرار کرد. بلخی که تحت حاکمیت دامادش ابو سعید پسر تایقو بود. از اینجا متحدین به قصد رفتن به بلخ به دره صوف در اومدن و چند سوار رو برای آوردن اخبار ماوراءالنهر به سوی دیگر جیهون و دربند آهنین فرستادند و همچنان که با احتیاط به سمت بلخ میروندند از دره صوف به میدان اولجای بوغا در دره گز که به بلخ منتهی میشد منتقل شدند و در کناره رودخانه آب سیاه یا همان رودخانه بلخ خیمه زدند. در اینجا سوارانی رو که برای خبرگیری فرستاده بودند برگشتند و اخبار توران رو به اطلاع امرا رسوندن و اونا متوجه شدن که مغولان جته همچنان دارن به قتل و غارت ادامه میدن. اما یک خبر خوب هم به اونا رسید و اونم این بود که امیر جاکو برلاست با تعدادی از امرا و سواران طایفه برلاست که خبر بازگشت امیر تیمور رو شنیده بودن از میان لشکر مغول فرار کرده
و به قصد پیوستن به امیر تیمور در ترمز به سر می بردن. امیر تیمور دوباره سواری رو به سوی دیگر جیهون فرستاد تا همچنان از اوضاع ماوراءالنهر و توران آگاه بمونه. اما در زمانی که امرا در دره گز خیمه زده بودن، بالاخره سیاهی لشکر یاغی از طرف دیگر رودخانه هویدا شد و مهیندی بوغا سلدوز که از قلعه اولاجو فرار کرده بود، دامادش ابو سعید پسر تایغو حاکم بلخ و همچنین حیدر اندخودی رو با 6000 سوار مغول و جغتای برای نابود کردن امیر حسین و امیر تیمور به کمک خودش آورده بود. امیر تیمور با رفتن به کنار آب سعی کرد اونا رو به صلح و آرامش دعوت کنه و با زیرکی خاصی اونا رو مدتی با مذاکره سرگرم کرد، ولی مخالفان که تعداد زیاد خودشون و تعداد کم یاغی رو میدیدن به تعداد خودشون مغرور شدن و در آشتی رو از هر طرف بسته بودن و در حالی که دو سپاه قصد مصاف دادن با هم رو داشتن، روبروی همدیگه و در دو سوی مخالف رودخانه به سمت شهر بلخ روانه شدند. و در حین حرکت پیوسته به دنبال گذار مناسب از رودخانه برای حمله به دشمن بودند تا بالاخره در جلگه بلخ و در کنار جوی امیر عبدالله دو سپاه خود را برای حمله نهایی و نابود کردن دشمن آماده کردند. در اینجا رسیدن امیر جاکوب برلاس با نیروهای کمکی روحیه سپاه کوچیک متحدین رو بالا برد. روز اول مبارزه از زمان نماز پیشین یا همون نماز ظهر تا غروب آفتاب دو سپاه از دو سوی آب به تیرباران بی نتیجه همدیگه پرداختند. اما روز بعد امیر تیمور با 2000 سوار خودش به سپاهی که 3 برابر سپاهش بود حمله کرد و پس از گذر از پل مابین در پایان روز موفق به شکست لشکر یاغی شد.